قشنگ بیچاره شدیم. هر جا که رفتیم غریبانه نشستیم، زخم جفام خوردیم و خونابه ببستیم. گفتن بده بیرون همه راحت شوید، اما همه در غربت بی کس شوید. نانگر هست با هزاران غم است، هر لقمه هیان خون دل آدم است. بچه های ما بی مکتب و قلم، آینده تاریک شب پر از غم. هر روز تحقیر هر شب شکایت، رویا شکسته امید نهایت. ای رهبران کشور بیقرار، بس کنید این جنگ و این کارزار. تا کی به خون مردم افغان بخندید، تا کی دل از درد یتیمان ببندید. با هم بگر دست به هم داده شوید، از راه برادری آماده شوید. کشور دوباره به بهار آید باز، فرزند به لبخند یارد باز. خسته شدیم از فرار مدام، از خانه به خانه، از بامی به بام. یک روز ندانیم چه میآید پیش، بچه ها بی سرنوشت و بی پیش. رهبر اگر با رهبر دشمن بماند، این خاک همیشه به غم تن دهد. تا ما به این خاک بر نگردیم باز، هر لحظه غریبیم در هر جهاز. ای رهبران همدل و همراه شوید، رحم مردم کنید آگاه شوید. کشور امان است در دست شما، پس نگذارید شود بازی ادا. دنیا نبیند که افغان بی پناه است، با غربت و داغ سرش پر از آه است. وقت است که از نو وطن ساخته گردد، با صلح و عدالت سرافراشته گردد. ای کاش وطن باز شود سرافراز، این خاک ز جنگ و جفا گردد پاک. بچه ها بخندند به آغوش وطن، بی غربت و بی درد میان هموطن.